اجداد ما سلایق خیلی متنوعی داشتن، چون چیزهایی مثل گوشت حیوانات شکار شده و حشرات رو می‌خوردن و حتی گاهی هم آدم خاری می‌کردن. امیدواریم از این سفر خوشمزه به دنیای عجیب غذاهای باستانی لذت ببرید. قراره شگفت زده بشید وقتی ببینید اجداد انسان‌های غارنشین ما چی می‌خوردن و با چه چیزهایی گرسنگیشون رو برطرف می‌کردن. همراه ما باشید تا رازهای پنهان غذاهای دوران پیش تاریخ رو کشف کنید و آماده باشید که هم شگفت زده و شاید حتی وحشت زده بشید. تاریخ گونه انسان فوق‌العاده جذابه و متخصصان سالهاست که در حال تحقیق و بحث و بررسی درباره اون هستند. دانش ما و درک بهترمون از کشفیات جدید به همون کمک میکنه تا بفهمیم که انسان‌ها چطور برای اولین بار روی زمین ظهور پیدا کردن. بر اساس نظریه‌های علمی فعلی، انسان‌ها از یک جد مشترکی که تقریباً 6 تا 7 میلیون سال پیش با میمون‌های دیگه مثل شامپانزه‌ها و بونوبوها مرتبط بوده، تکامل پیدا کردند. گفته میشه که این اجداد ما در آفریقا زندگی میکردن. انسان‌ها در طول میلیون‌ها سال تغییرات زیادی در ظاهر و رفتارشون از خودشون نشون دادن. بعضی از قدیمی‌ترین اجداد ما مثل آسترالوپیتکوس آفارنسیس که اسکلت معروفش به اسم لوسی شناخته میشه، ویژگی‌های مشترکی با انسان‌ها و میمون‌ها داشتن. اجداد ما با گذشت زمان تکامل پیدا کردند و توانایی‌های جدیدی به دست آوردن، مثل مغزهای بزرگتر، توانایی راه رفتن روی دو پا و مهارت ساخت ابزار. به لطف این پیشرفت‌ها، انسان‌های اولیه تونستن خودشون رو با محیط در حال تغییر تطبیق بدن و در نهایت به مناطق دیگه‌ای از سیاره سفر کنن. حدود 2 تا 3 میلیون سال پیش، گونه‌ای به اسم هومو که شامل انسان‌های امروزی یعنی هومو ساپینس هم میشه، برای اولین بار ظاهر شد. اولین عضو از جنس هومو هابیلیس نام داره که به معنای مرد دستی یا مرد ابزارسازه. اونها عنوان اولین گونه شناخته شده از جنس هومو به حساب میان. توانایی ساخت ابزار سنگی ویژگی اصلی هومو هابیلیس ها بود که اونها را از گونه های دیگه انسان متمایز میکرد. این توانایی در ساخت ابزار و مغزهای بزرگتر پیشرفت‌های مهمی در تکامل بودند که راه رو برای گونه‌های بعدی مثل هومو ارکتوس و هومو ساپینس و دیگران باز کرد. بیشتر انسان‌های هومو هابیلیس در بیابان‌های قدیمی آفریقا زندگی می‌کردند. هر روز صبح مرد هومو هابیلیس توی خونه سادش که از چوب و پوست حیوانات ساخته شده بود از خواب بیدار می‌شد و با حواسی جمع و کاملاً آماده برای سفر روزانه خودش به دنبال غذا به راه می‌افتاد. غذای اصلیش شامل میوه‌ها، آجیل‌ها و گیاهان خوراکی بود که توی محیط سرسبز اون مناطق رشد می‌کرد. چیدن میوه‌های رسیده از شاخه‌های پایین دست برای هومو هابیلیس کار ساده‌ای بود. اونها عاشق طعم شیرین و حس خوشایند میوه‌ها بودند. توی قبیله‌شون این رو هم یاد گرفته بودند که از خوردن گیاهان خطرناک پرهیز کنند. غذاهای گیاهی بخش خیلی مهمی از رژیم غذایی هومو هابیلیس بودند. اما اونها تو شکار حیوانات کوچیک هم مهارت داشتند. مردمان گونه هومو هابیلیس حیوانهای کوچیکی مثل خرگوش، پرنده و مار رو شکار می‌کردند. با ابزارهای ساده سنگی میتونستن حیوانات رو بکشن و گوشت مقویشون رو نوش جان کنن. به کمک ابزارهایی مثل سنگهای برنده و استخوان‌های تیز، مرد هومو هابیلیس و گروهش کنار هم و با هم غذا می‌خوردن. اونها دور یک آتیش روشن جمع می‌شدن و نور گرم آتیش چهره‌هاشون رو درخشان می‌کرد. گروه اونها یاد گرفته بود که آتیش میتونه گرمشون کنه، بهشون امنیت بده و طعم غذاشون رو بهتر کنه. برای اینکه گوشت راحت‌تر هضم بشه، اون رو کباب میکردن که طعم زخمش رو از بین ببره و چربیش رو بیرون بیاره. وقتی مرد هومو هابیلیس غذا میخورد، 4 زانو روی زمین میشست و از ترکیب گوشت آبدار و طعم خاکی ریشه ها و سبزیجات کبابی لذت میبرد. اونها توی فضایی صمیمی کنار هم داستان میگفتن، به هم نصیحت میکردن و میخندیدن که همین باعث میشد ارتباطات بینشون قوی تر بشه. مردان هومو هابیلیس نه فقط توی شکار و جمع‌آوری غذا، بلکه توی کارهای دیگه هم باهوش بودن. اونها تو ساخت ابزار پیشرفت‌های زیادی کرده بودن که توی کارهای روزانه‌شون بهشون خیلی کمک میکرد. ابزارهای سنگیشون رو نه فقط برای شکار حیوانات، بلکه برای شکستن آجیل و کوبیدن سیب زمینی هم استفاده میکردن تا بتونن راحت‌تر بخورن. احتمالاً انسان هومو هابیلیس حشرات هم میخورده. حشرات منبع غذایی راحتی هستند که پروتئین و مواد مغذی دیگه‌ای دارن.
اگرچه شواهد مستقیم زیادی از مصرف حشرات توسط انسانها تو دوران پارین سنگی وجود نداره، تحقیقات باستانشناسی اما سرنخ‌ها و نظریه‌هایی در این مورد به ما داده. برای مثال توی فسیل مدفوع انسان باستان که بهش کاپرولیت میگن، بقایای حشرات پیدا شده. این نشون میده که حشرات هم توی منوی غذاییشون وجود داشتن. همچنین روی ابزارهای قدیمی مثل آسیاب‌های سنگی و هاون بخش‌هایی از حشرات پیدا شده که نشون میده ممکنه حشرات رو برای خوردن آماده سازی و مصرف میکردن. وقتی روز به پایان میرسید، مرد هومو هابیلیس سیر و خوشحال به پناهگاه امنش برمیگشت. به فعالیت‌های خوب اون روز فکر میکرد و ایده‌های جدیدی برای ساخت ابزار یا پیدا کردن مکان‌های جدید برای جمع‌آوری غذا به ذهنش میرسید. بعد از بیش از 1,000,000 سال مرد هومو هابیلیس به هومو ارکتوس تکامل پیدا کرد. مرد هومو ارکتوس بزرگتر و قوی‌تر بود و مغزش به طور میانگین حدود 900 سانتی متر مکعب بود. چون هومو ارکتوس جثه بزرگتری داشت و صافتر می ایستاد، میتونست مسافت‌های طولانی تری رو طی کنه و از آفریقا به بخش‌های دیگه دنیا مهاجرت کنه. وقتی صحبت از ساخت ابزار میشه، باید گفت که هومو ارکتوس ها ابزارهای بهتری میساختن. تبرهای دستی و ابزارهای پیچیده‌تر تولید میکردن. این پیشرفت توی ساخت ابزار باعث شد هومو ارکتوس ها در شکار کردن، جمع‌آوری آذوقه و بریدن گوشت خیلی ماهر بشن. تفاوت بزرگ دیگه توی رفتار و تأثیرات فرهنگیشون بود. احتمالاً هومو هابیلیس توی گروه‌ها یا قبایل کوچکتری زندگی می‌کرد، اما درباره هومو ارکتوس گفته میشه که توی گروه‌های بزرگتر با ساختارهای اجتماعی پیچیده‌تر زندگی می‌کرد. هومو ارکتوس همینطور میتونست آتش رو کنترل کنه که بهشون گرما میداد، از اونها محافظت میکرد و امکان پخت غذا رو هم فراهم میکرد. این بهشون اجازه میداد کالری بیشتری مصرف کنن و شاید بهتر هم بتونن هضمش کنن. به خاطر این ویژگی ها هومو ارکتوس تونست خارج از آفریقا توی آسیا و اروپا زندگی کنه. این گسترش به مناطق جدید یک موفقیت بزرگ بود، چون نشون میداد که هومو ارکتوس توانایی تطبیق با دماهای مختلف رو داشته. مرد هومو ارکتوس برای زنده موندن به همراهانش نیاز داشت. اونا با هم به شکار میرفتن تا بتونن غذا پیدا کنن. با نیزه‌های چوبی تیز شده دنبال حیوانات میکردن و اینجوری بود که قدرت و توانایی کار گروهیشون رو نشون میدادن. اونا میتونستن گوشت حیواناتی مثل گوزن، گراز وحشی و حتی ماموت‌های بزرگ رو بخورن. چون ابزارهای شکارشون بهتر بود، شکارچیان ماهری بودن که میدونستن چطور شکارهای ضعیف یا زخمی رو انتخاب کنن تا شانس موفقیتشون هم بیشتر بشه و با وجود سختی‌های زیاد به جستجوشون ادامه میدادن. اونها از دشت‌ها، جنگل‌ها و کنار رودخانه‌ها انواع مختلف گیاهان خوراکی، میوه‌ها، سبزیجات و آجیل و دانه‌های روغنی رو جمع‌آوری می‌کردند. مرد هومو ارکتوس تو شناخت غذاهای ایمن و سالم خیلی مهارت داشت و این دانش رو به گروهش منتقل می‌کرد تا مطمئن بشه چیزی سمی نمی‌خورن. زمان غذا خوردن هم فرصتی برای دور هم جمع شدن اون و دوستاش بود. اونا داستان سفرهاشون رو تعریف میکردن و گوشت شکار تازه‌شون رو کنار آتیش میپختن. اونها به غذاشون ادویه‌ها و گیاهان وحشی اضافه میکردن که طعمش رو بهتر میکرد. بعد از هومو ارکتوس انواع دیگه‌ای از گونه‌های انسانی ظاهر شدن و کنار هم زندگی کردن. چندین گونه انسانی دیگه که بعد از هومو ارکتوس ها پا به عرصه زمین گذاشتن برای علم اهمیت زیادی داشتن، از جمله هومو ساپینس، دنیسوواها و نئاندرتال ها. گفته میشه که هم نئاندرتال ها و هم انسان های امروزی از گونه ای به نام هومو هیدلبرگنسیس تکامل پیدا کردند. اونها بین حدود 700,000 تا 200,000 سال پیش توی آفریقا، اروپا و احتمالاً آسیا زندگی میکردند. از حدود 400,000 تا 40,000 سال پیش گروهی به نام هومو نئاندرتالنسیس توی اروپا و بعضی مناطق آسیا زندگی میکردند. اونا خیلی خوب برای زنده موندن توی محیط‌های سرد سازگار شده بودن و مدت زیادی رو تونستن دووم بیارن. بیشتر اطلاعاتی که درباره دنیسوواها یعنی نوع جدیدی از انسان داریم از دی ان ای که از یک تکه استخوان انگشت توی غار دنیسووا توی سیبری روسیه پیدا شده به دست اومده. اونا تو همون دوره‌ای که نئاندرتال ها توی آسیا بودن کنار هم زندگی می‌کردن. هومو ساپینس همین انسانیه که الان میشناسیم. اجداد ما حدود 300,000 سال پیش توی آفریقا ظاهر شدن. با گذشت زمان اونا توی سراسر دنیا پخش شدن و یا جایگزین گونه‌های دیگه انسانی شدن یا باهاشون ترکیب شدن، مثل نئاندرتال ها و دنیسوواها. مهارتشون توی ساخت ابزار پیشرفت کرد و متنوع‌تر از قبل شد. اونا ابزارهای زیبایی طراحی می‌کردن و وسایل شکار تخصصی تری می‌ساختن. در نهایت فناوری‌های پیچیده‌تری مثل کشاورزی و فلزکاری رو توسعه دادن.
علاوه بر زبان پیچیده‌تر، تفکر نمادین، استدلال انتزاعی و خلاقیت، هوموساپینس توانایی‌های شناختی خیلی پیشرفته‌ای داشت. به خاطر همین تونستن سیستم‌های اجتماعی پیچیده، جوامع بزرگتر، سنت‌های فرهنگی و گروه‌های اجتماعی پیشرفته‌ای بسازن. روش‌های شکارشون با تغییرات محیط و کاهش شکارهای بزرگ تغییر کرد. اونها راه‌های جدیدی برای به دست آوردن غذا پیدا کردن، مثل شکار حیوانات کوچکتر مثل گوزن، خرگوش و پرنده‌ها، و همینطور تونستن ابزارهای بهتری برای شکار مثل تیر و کمون بسازن. جمع‌آوری گیاهان وحشی هم بخش بزرگی از رژیم غذاییشون بود، اما بیشتر روی استفاده از منابع فصلی تمرکز می‌کردن. هوموساپینس خیلی به تغییرات محیطی توجه می‌کرد. اونها متوجه شدن که شکارهای بزرگ سخت‌تر پیدا میشن و فهمیدن که تمرکز روی شکارهای کوچکتر مثل گوزن، موش و پرنده‌ها برای زنده موندن ضروریه. اونها با عزمی راسخ ابزارهای شکار بهتری برای خودشون و قبیله‌شون می‌ساختن. تحت تاثیر ایده‌های جدیدشون، انسان‌ها تونستن صنعتگرهای بزرگی بشن. هوموساپینس با دقت زیادی روی ساخت تیر و کمان کار می‌کرد و از ساقه‌های محکم درخت‌ها و قدرت حیوانات قوی الهام می‌گرفت. اونها با مواد مختلف آزمایشات مختلفی می‌کردند و همیشه دنبال راه‌هایی برای بهبود هدفگیری و برد تیر بودند. با تلاش زیاد و خلاقیت، اونها تبدیل به استادان واقعی شکار شدند. احتمالاً انسان‌ها در دوره میان سنگی و یا مزولیتیک شروع به خوردن اندام داخلی حیوانات یا به اصطلاح اوفال کردند. اوفال یا همون اعما و احشا شامل اندام‌های داخلی و قسمت‌های دیگه‌ای از حیوانه که معمولاً به عنوان قسمت‌های اصلی گوشت استفاده نمی‌شن. اوفال منبع خوبی از مواد مغذی مثل ویتامین‌ها، مواد معدنی و چربی‌ها بود که برای بقا توی محیط‌های سخت خیلی مهم بودن. شواهد مستقیم زیادی وجود نداره که نشون بده مردم اون زمانها اندام داخلی حیوانات رو می‌خوردن، اما مطالعات تاریخی به ما سرنخ‌هایی رو در این زمینه داده. فسیل‌های حیواناتی که توی سایت‌های باستانشناسی پیدا شده اغلب نشون میده که حیوانات در اون زمان قصابی می‌شدن. این موضوع نشون میده که انسان‌های اولیه توی استفاده و خوردن قسمت‌های مختلف حیوان از جمله اندام داخلی مهارت داشتن. علاوه بر این، بررسی پلاک دندانی توی بقایای انسان‌های باستانی نشون داده که آثاری از فیبرهای گیاهی و مواد دیگه‌ای که به یک رژیم غذایی متنوع مربوط میشه وجود داره که احتمالاً شامل اندام داخلی هم میشده. مغز استخوان احتمالاً توی دوره‌های پارین سنگی و میان سنگی توسط انسان‌های اولیه مصرف میشده. مغز استخوان یک ماده نرم و چربه که داخل استخوان‌های اسکلتی پیدا میشه. برای انسان‌های پیشا تاریخی این یک منبع غذایی عالی بود، به خصوص توی مناطقی که غذاهای دیگه به راحتی در دسترس نبودن. به دلیل اینکه پر از چربی‌های سالم، پروتئین و عناصر حیاتی بود، یک منبع مغذی ارزشمند محسوب میشد. با اینکه شواهد واضحی وجود نداره که انسان‌های اون دوران مغز استخوان می‌خوردن، تحقیقات تاریخی بعضی نظریه‌ها رو در تایید این موضوع ارائه میده. روی استخوان‌های حیوانات باستانی که اغلب فسیل شدن و پیدا میشن، دیده شده که روی اونها ترک‌هایی وجود داره. این نشون دهنده اینه که انسان‌های اولیه توی دسترسی به مغز داخل استخوان‌ها مهارت داشتن. علاوه بر این، چکش‌های سنگی و سندان‌هایی که از گذشته پیدا شدن، الگوهای فرسایشی روشون دارن که دلایل اون با استخراج مغز استخوان همخونی دارن. به احتمال زیاد از این ابزارها برای شکستن استخوان‌ها و استخراج مغز مغذی داخلش استفاده می‌شده. یکی از تغییرات مهم توی دوره میان سنگی، تغییر توی سبک زندگی مردم بود. در حالی که شکار همچنان نقش مهمی داشت، گروه‌های انسانی دوره میان سنگی به طور فزاینده‌ای به ماهیگیری، جمع‌آوری آذوقه و اولین شکل‌های کشاورزی متکی شدند. این مردم از منابع اطرافشون مثل حیوانات، گیاهان و موجودات آبی استفاده می‌کردند. احتمالاً مصرف جلبک دریایی توی دوره میان سنگی شروع شده، زمانی که مردم عصر حجر اولین بار توی مناطق ساحلی ظاهر شدند. جلبک دریایی که یک گیاه فراوان و سرشار از مواد معدنی، ویتامین‌ها و فیبره، یک منبع غذایی راحت برای ساکنین اولیه مناطق ساحلی بود. این گمان وجود داره که انواع مختلف جلبک دریایی توسط انسان‌هایی که نزدیک ساحل زندگی می‌کردند برداشت و مصرف می‌شده. با اینکه مواد ارگانیک با گذشت زمان تخریب میشن و شواهد مستقیمی باقی نمیذارن، اما تحقیقات تاریخی بینش‌هایی رو به ما ارائه داده. جلبک‌های فسیل شده‌ای که توی سایت‌های باستانی ساحلی پیدا شدن نشون میده که بخشی از رژیم غذاییشون جلبک دریایی بودن. رشته‌های جلبک دریایی که به قلاب‌های ماهیگیری باستانی از جنس استخوان یا صدف متصل بودن هم پیدا شده.
این موضوع نشون میده که از جلبک‌های دریایی شاید به عنوان طعمه یا به عنوان یک منبع غذایی اضافی زمان ماهیگیری استفاده می‌شده. حرکت به سمت دوره نوسنگی وقتی شروع شد که دوره میان سنگی به پایان خودش نزدیک می‌شد. تو این زمان انسان‌ها به تدریج توی جوامع کشاورزی ساکن شدند و شروع به اهلی کردن حیوانات و گیاهان مختلف کردند. کشاورزی جایگزین شکار و جمع‌آوری آذوقه شد و تغییراتی اساسی در رژیم غذایی و سبک زندگی اونها ایجاد کرد. اجداد ما اولین کسایی بودند که گیاهانی مثل غلات، مثل گندم، جو و برنج و حبوبات مثل نخود و لوبیا رو اهلی کردند. حیواناتی مثل خوک، اسب، گوسفند و بز هم اهلی شدن و نگهداری می‌شدند. این حیوانات منبع ثابت محصولات لبنی، گوشت و کالاهای دیگه بودند. دوره نوسنگی که به عنوان عصر جدید سنگ هم شناخته میشه، یه تغییر بزرگ توی تاریخ بشریت بود. تو این زمان انسان‌ها کشاورزی رو شروع کردند، حیوانات رو اهلی کردند و سکونتگاه‌های دائمی ایجاد کردند. هلال حاصلخیز که شامل بخش‌هایی از عراق، سوریه، لبنان، اردن، اسرائیل و فلسطین به عنوان خاستگاه سبک زندگی نوسنگی شناخته میشه. بقیه قاره‌ها از جمله آسیا، آفریقا، آمریکا و اروپا به تدریج شیوه‌های نوسنگی رو پذیرفتند. چندین فرهنگ نوسنگی مثل ناتوفیان‌ها در شام، جومون در ژاپن، یانگشائو در چین و وینچا در اروپا توی این دوره وجود داشتند. با گسترش کشاورزی و دامداری، ابزارهای جدیدی برای کمک به این کارها ایجاد شد. اختراعاتی مثل داس، گاوآهن و کوزه به مردم کمک میکرد مازاد غذا رو ذخیره کنند، محصولات رو کارآمدتر کشت کنند و با دیگران تجارت کنند. سیستم‌های آبیاری برای کنترل جریان آب و افزایش بهره‌وری کشاورزی توسعه پیدا کردند. تغییر به سمت کشاورزی تغییر بزرگی توی فرهنگ و اقتصاد ایجاد کرد. با وجود غذای مازاد، مردم میتونستن توی گروه‌های بزرگتری زندگی کنند و توی وظایف و شغل‌های مختلف تخصص پیدا کنند. این تغییر گذار از شکارچی جمع‌آوران کوچ‌نشین به جوامع کشاورزی پایدار را نشون میده. وقتی کشاورزی تثبیت شد، مردم روش‌هایی برای حفظ غذاهای اضافی برای استفاده‌های بعدی رو توسعه دادند. روش‌هایی مثل حرارت دادن، خشک کردن، تخمیر، نمک زدن و بسته‌بندی به کار گرفته شد. تمدن‌های باستانی مثل مصری‌ها، یونانی‌ها، رومی‌ها و چینی‌ها روش‌های خاص خودشون رو برای نگهداری مواد غذایی ایجاد کردند. برای مثال رومی‌ها بسیاری از غذاها رو دودی می‌کردند، در حالی که مصری‌ها ماهی‌ها رو خشک و نمکسود می‌کردند تا تازه بمونه. با ظهور فلزکاری، کشاورزی و آماده‌سازی غذا پربازده‌تر شد. کشت محصولات راحت‌تر شد و تکنیک‌های جدیدی مثل آسیاب کردن غلات و تبدیلش به آرد توسعه پیدا کرد. پرورش اسب و اختراع وسایل نقلیه چرخدار انقلاب بزرگی توی حمل و نقل و تجارت ایجاد کرد که به مردم اجازه میداد غذا و آداب و رسوم فرهنگیشون رو مبادله کنند. تقاضا برای غذا زمانی که مردم از سبک زندگی کوچ‌نشینی به زندگی شهری تغییر کردند، خیلی سریع بالا رفت. توی عصر برنز انسان‌ها توی مناطقی زندگی می‌کردند که زمین‌های حاصلخیز و منابع طبیعی زیادی داشتند و کشاورزی داشت به سرعت محبوب می‌شد. جوامع عصر برنز شروع کردن به آزمایش روش‌های کشاورزی و وقتشون رو صرف شخم زدن زمین، کاشت دانه‌ها و مراقبت از محصولات کشاورزی کردند. با گسترش دانششون روش‌های جدیدی رو ابداع کردند تا بازده محصولات رو به حداکثر برسونن و کارایی کشاورزی رو بهتر کنن. اما انسان‌های عصر برنز فقط روی کشاورزی تمرکز نداشتن. اونها متوجه شدند که برنز که یک آلیاژ خاص از مس و قل بود، برای ساخت ابزار و سلاح خیلی مهمه. با کنجکاوی زیاد به دنبال پیچیدگی‌های ذوب و ریخته‌گری بودند و مهارتشون رو توی فلزکاری به شدت تقویت کردند. این نوآوری‌ها برای ساخت و ساز، تجارت، دفاع و حتی کشاورزی خیلی ارزشمند بود. وقتی سکونتگاه‌ها بزرگتر شدند، نیاز به مدیریت منابع غذایی بیشتر از قبل حس شد. مردم توی عصر برنز غلاتی مثل گندم و جو پرورش می‌دادند و توی آماده‌سازی غذاهای مقوی خیلی ماهر شدند. بعد از برداشت و خشک کردن غلات، آسیاب‌های ساده‌ای ساختند تا اونها را به آرد نرم تبدیل کنند. نتیجه این پیشرفت‌ها خوش طعم‌تر شدن غذاها، بهتر شدن بافتشون و افزایش ماندگاری غلات ذخیره شده بود و یک منبع غذایی پایدار رو تضمین می‌کرد. بعد از عصر برنز، عصر آهن اومد که دوره پیشرفت تکنولوژی و کشاورزی بود. با پیشرفت تکنیک‌های آهنگری، ابزارها و سلاح‌ها با دوام‌تر و کارآمدتر شدند. گذار از عصر برنز به عصر آهن به تدریج و بین حدود 1200 تا 600 سال پیش از میلاد اتفاق افتاد.
جامعه های عصر آهن خیلی به کشاورزی وابسته بودند. غلاتی مثل گندم و جو همراه با حبوباتی مثل لوبیا و نخود کشت می‌شدند. این مواد برای درست کردن نون، فرنی و غذاهای دیگه‌ای که پایشون غلات بود استفاده می‌شدند. دامداری هم بخش خیلی مهمی از سیستم غذایی اونها بود. انسان‌ها گاو، گوسفند، خوک و مرغ پرورش می‌دادند تا از گوشت، شیر و محصولات دیگرشون استفاده کنند. لبنیاتی مثل پنیر و کره و ماست معمولاً مصرف می‌شدند. هرچند خیلی‌ها رژیم غذاییشون بیشتر گیاهی بود. توی مناطق نزدیک رودخونه‌ها، دریاچه‌ها یا دریاها، ماهیگیری منبع غذایی خیلی مهمی بود. ماهی، خرچنگ و موجودات آبزی دیگه مرتباً شکار می‌شدند و تنوعی به رژیم غذاییشون می‌دادند. شکار حیوانات وحشی مثل گوزن، گراز و خرگوش هم پروتئین اضافه به رژیم غذایی مردم اضافه می‌کرد. حتی توی عصر آهن مردم برای کامل کردن وعده هاشون از طبیعت آجیل، توت، میوه و گیاهان خوراکی جمع می‌کردند و با این کار رژیمشون رو متنوع و خوش‌طعم‌تر می‌کردند. برای اینکه منابع غذاییشون در طول سال کافی باشه، جوامع عصر آهن روش‌های نگهداری غذا رو توسعه دادن. این روش‌ها شامل دودی کردن، خشک کردن، نمک زدن و تخمیر کردن گوشت، ماهی، میوه و سبزیجات میشد. این روش‌ها برای زنده موندن توی زمانهایی که منابع غذایی کم میشد خیلی ضروری بودن. هرچند عصر آهن خیلی وقته که گذشته، اما ابزارها، نوآوری‌ها و شیوه‌های فرهنگی اون دوران هنوز هم ما رو جذب خودشون میکنن. هر بخش از تاریخ مثل یک صفحه از یک کتابه، پر از موفقیت‌ها، سختی‌ها و درس‌های ارزشمند. این نکته بهمون یادآوری میکنه که تاریخ بشر یک قالیچه غنی و پر از نخ‌های متنوعه. گذشته حال رو شکل میده، در حالی که آینده یک صفحه نانوشته باقی میمونه. اما یک سوال برای تفکر بیشتر به وجود میاد. آیا اجداد ما توی عصر حجر آدمخواری هم میکردن؟ آیا واقعا هم دیگر رو میخوردن؟ و این رفتارها چجوری تکامل پیدا کردن و یا از بین رفتن؟ امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما اون رو لایک بکنید و اگر هنوز تک ساینس رو توی یوتیوب سابسکرایب ندارید ما رو دنبال کنید تا اوقات فراغتتون رو با ما بگذرونید و لذت ببرید. تا یک ویدیوی جذاب دیگه از تک ساینس، بدرود.